رادیو ممنوعه. رادیو ممنوعه. سلام عرض میکنم خدمت تمام مخاطبین عزیز چنل رادیو ممنوعه. امروز اومدیم تا براتون داستان یکی از اعترافات عزیزان رو بگیم. ضمناً این رو بگم که برای حفظ آبروی اشخاص اسمهایی که در داستان گفته میشه با اسمهای حقیقی متفاوته. قبل از اینکه بریم سراغ داستان یادتون نره چنل رو سابسکرایب بکنید و اگر از داستان خوشتون اومد ویدیو رو لایک بکنید و اعترافات خودتون رو میتونید به چنل تلگرام ما که آیدیشو در دیسکریپشن میذارم بفرستید. برای خرید وسایل عرق کشی رفته بودم خیابون مولوی. برگشتنی توی کوچه های پیش در پیچ محله مسکونی گم شدم. سر یه دوراهی که نمیدونستم به چپ بپیچم یا راست دخترکی در ماشین رو باز کرد. مثل عجل معلق روی صندلی بغلی ولو شد. بی مقدمه گفت 20 تومن بده. واسه چی باید 20 تومن بدم؟ اگه ندی داد میزنم که میخواستی به زور با من باشی. جسه کوچکی داشت با چشمای درشت و پر از اعتماد به نفس. موهای ژولیده، رژ لب بیرون زده، پیرهن کهنه و دمپایی پلاستیکی. نشون میداد که بهتره باهاش کنار بیام، ولی از سردرگمی کلافه بودم. عصبانی بودم. هر چه میخوای داد بزن. من پول مفت به کسی نمیدم. خیلی هم مفت نیست. جاش بهت که بخوای میدم. من برو پایین جوجه. من با بچه طرف نمیشم. من بچه نیستم. ببین از لحن جدیش معلوم بود که بچه نبود. قبول، تو بچه نیستی. خب اگه منو ببری تا خیابون اصلی پولی بهت میدم. با خنده شیطنت آمیز براندازم کرد. میخواست ببینه اینقدر ساده هستم که تیغم بزنه یا نه. باشه بهت نشون میدم. از این طرف بپیچ، راست برو، حالا اینوری. با راهنمای ورجکی که بعدن گفت اسمش ساراست. سر از خرابه‌ای در آوردیم پر از نخاله ساختمانی و زباله. به من گفت همینجا خوبه، نمیخوای کاری با هم بکنی؟ بهش گفتم دلم میخواد بزنم تو گوشه. گفت پس دست بزنم داری که اینطور خیال کردی با یه بچه بی دست و پا طرفی؟ الان نشونت میدم. یه جوری منو بشکون گرفت که به غلط کردن افتادم. گفت بگو غلط کردم تا گوشتتو نکندم. بعد از چند لحظه واسه من عمری طول کشید تا دستاشو از رو تنم بیرون کشید. به من گفت بخشیدمه، دند عقب بگیر اینجا بریم، پولت هم نخواستم. بعد از اینکه ضربه شستشو بهم نشون داد مثل سرداری فاتح توی صندلی فرو رفت. همینطور که داشتیم میرفتیم رسیدیم به خیابون اصلی. زدم کنار، منتظر بودم پیاده شه. به من گفت منو ببر بالا شهر، میخوام گشتی بزنیم. نمیدونم چرا مثل عاشقی که به حرف معشوقش گوش میکنه قبول کردم. ته دلم یه جورایی ازش خوشم اومده بود. اون از اون تیپ آدمایی بود که میتونست با دست خالی حریفش رو از توی میدون بیرون کنه، ولی اندازه گلیمش دستش. راه افتادم. نه اون چیزی از من پرسید و نه من از اون. ظاهرا هر دو میدونستیم که فضولی توی زندگی آدم‌ها مثل ور رفتن با فاضلابه. همش بزنی چیزی غیر از گند بیرون نمیاد. تا میدون تجریش رفتیم. فقط صدای ضبط بود که داشت آهنگ عاشقانه واسه معشوق بی‌وفا زمزمه میکرد. دختر حواسش به خیابون بود. با چه حسرتی چشم دوخته بود به بچه‌هایی که با لباس تمیز و رنگارنگ دست توی دست پدر مادراشون بستنی یا آب نبات عصایی لیس می‌زدن. غم نگاهش توی دلم ریخت. بهش گفتم میخوای بستنی یا نوشابه یا چیزی بخوریم؟ سرش رو به علامت مخالفت تکون داد. حتما دلش میخواست ولی غرورش نمیذاشت واسه شکم رو بندازه. با احساسش همراهی کردم. گفتم کوفت خورده ها انگار از قحطی در رفتن. با گفتن این جمله میخواستم بهش نزدیک شم و جواب داد. اخماش از هم باز شد، سرشو به شونم تکیه داد، دستم آروم گرفت و فشار داد. حسی مشترک بین کف دستهامون رد و بدل شد که توش غرور و همدردی قاطی شده بود. بهش گفتم بذار یه چیزی بخوریم بعدش برسونمت خونه پیش کس و کاره. گفت کدوم خونه کدوم کس و کار؟ نمیخوام دوباره برگردم پیش اونا. از همه‌شون بدم میاد. معلوم بود جایی و کسی و نداره، یا اگه داره انقدر کثافتن که نبودشون بهتره. با بی کسی غریبه نبودم. اینکه توی دنیای به این بزرگی جایی یا کسی رو نداشته باشی که منتظرت باشه برام قصه آشنا بود. پس خودت بگو چیکار کنم. دختر تیزی بود. فهمیده بود که محبتش به دلم نشسته. گفت اگه میتونی منو ببر خونه خودت. اگه نمیشه اشکال نداره. همینجا گورمو گم میکنم. میدونم آخرش خودم باید خاکی به سرم بریزم. انگار با خودش داشت حرف میزد. واسه یه لقمه نون باید یکی دیگر رو پیدا کنم. دستشو فشار دادم. گفتم سارا میدونی که نمیتونم همینجوری ولت کنم. اصلا هیچ میدونی که چقدر از ظهر گذشته روده هام افتادن به جون هم. بذار یه ساندویچی نوشابه چیزی بخریم تا بعد ببینیم چی پیش میاد. سگرمه‌هاش باز شد. با ساندویچا راه افتادیم. اگه میخوای بیا خونه من ولی با این لباسا نمیشه. من مشکلی ندارم اما در و همسایه فضولی میکنن. رضایت
هدایت داد پیرهن، کفش و جوراب و شورت براش بخرم. زیر بار سوتین نمیرفت. میگفت مال قرتیای بالا شهره. جای خلوتی رسیدیم، همونجا توی ماشین لباساشو عوض کرد. تا به خونه برسیم کلک ساندویچا کنده شده بود. خوشبختانه کسی توی پارکینگ نبود. رفتیم توی آسانسور و 1 دقیقه بعد توی آپارتمان من بود. نگاه معنیداری به دور و بر خونه انداخت که به هم ریخته بود. بهش حس خودمونی میداد. آپارتمانی که من به گند کشیده بودم یادگار زن و شوهری پیر و مهربان بود که سالها قبل منو به فرزندی قبول کرده بودن. یه راست انداختمش توی حموم و بهش گفتم خوب خودتو بشور. ولو شدم روی مبل و توی این فکر بودم که با این شیطون دوست داشتنی چیکار کنم. نمیتونستم از در و همسایه‌ها قایمش کنم. در ضمن نمیخواستم باهاش رابطه داشته باشم. نه اینکه سنش کم بود. از این لحاظ مشکلی نداشتم. چون به نظرم عقل و شعورش از منم بیشتر بود و نمیخواستم منم یکی از همونایی باشم که اونو به این روز انداخته بودنش. تنها راهی که به عقلم رسید این بود که راضیش کنم بره مؤسسه نگهداری از دخترای بی سرپرست که میشناختم. توی این فکرا بودم که داد زد حوله رو که از لای در دادم مچ دستمو گرفت و بعد حوله رو از دستم گرفت و من گفت مردا خودشونو گربه شور میکنن ولی من خودمو خوب شستم. نمیدونم کارش غریزی بود یا تجربه داشت. با یه مهارتی خودش رو شسته بود که کاملا بوی بدنش رفته بود و بوی خوش گرفته بود. شروع کرد به ماساژ دادن من در قبال این محبتی که بهش کرده بودم. سعی میکردم با فکرای ناجور مقابله بکنم و تحریک نشم. وجدانم مثل معلمی بیورزه برای خودش حرف میزد در حالی که کلاس حواسش به همه چی بود غیر از درس. ناخواسته بغلش کردم و دیدم گریهش گرفت و توی بغلم به حق حق افتاد. گفتم گریه کن عزیزم، بشور همه اون چیزاییو که اذیتت میکنه. در ضمن فرصتی بود که از حالت تحریک بیرون بیام. وقتی لباسای نوش رو پوشید مجبور شدم کمکش کنم چون بلد نبود همه لباساشو راحت بپوشه. وقتی خودش رو با لباسای تازه توی آینه دید دهنش وامونده بود. گفت این منم؟ گفتم آره تویی، خودت، همونی که باید باشی. روی مبل کنارم نشست، دوباره دستاش دور گردنم. میخوام تو خوشبخت باشی، جای خوب و سالم زندگی کنی، درس بخونی و کارایی بکنی که دوست داری مثل ورزش، موسیقی. گفت آخه چطوری مگه میشه؟ گفتم معلومه که میشه، فقط باید بخوای. بحث زیادی لازم نبود تا قبول کنه نمیتونه پیش من بمونه. روزگار سخت انگار یه عقلی هم بهش داده بود. با همون عقل و هوش قبول کرد معرفیش کنم به یه مؤسسه خیریه که از دخترای بی سرپرست نگهداری میکنن و همه جور امکانات تحصیل و کارآموزی به دخترا میدن. یه جایی که دولتی نبود ولی از بهزیستی مجوز داشت. مدیرشو میشناختم، انصافا کاربلد بود. سارا وقتی فهمید خودمم یه همچین جایی بزرگ شدم خیالش راحت شد. نمیدونستم شب تا صبح چجوری جلوی وسوسه شیطون رو بگیرم. آدمیزاده دیگه. این به عقلم رسید که ببرم شهر بازی تا دیر وقت. اینقدر این طرف و اون طرف گشتیم تا حسابی خسته شدیم. به خونه که رسیدیم مثل نعش افتادیم توی رخت خواب. فرداش طبق قرار بردمش مؤسسه خیریه. خوب تحویلش گرفتن. سارا اونجا موندگار شد. چکم سیر، لباس و رخت خواب تمیز و احترام و چیزایی که لایقش بود. با اینکه سواد درست و درمانی نداشت پیشرفتش خوب بود. به خاطر ورزیدگی بدنی توی رشته‌های ژیمناستیک و تکواندو مدال گرفت. از روزی که رفت مؤسسه رابطه ما بیشتر تلفنی بود. اینکه من مجرد بودم و اونم منو می‌خواست واقعا خطری بود. واسه همین نمی‌بردمش خونه. ممکن بود رابطمون به جاهایی برسه که نمی‌خواستم. نه اینکه از دوستی یا حتی ازدواج با دختری که اون سابقه رو داشته باشه بترسم. نه این حرفا نبود. اولا که سابقه سارا دست خودش نبود، در ضمن حالا اصلا یه آدم دیگه شده بود، شخصیت جدیدی که باید راه خودش رو پیدا می‌کرد. البته بعضی از اخلاقاش هم خیلی فرق نکرده بود. فکر کن یه دفعه مربی ژیمناستیک دستشو گذاشته بالای سرش که قوز نکنه اونم نامردی نکرده و یه ضربه محکم بهش زده و تا نیم ساعت مربیش بیحال روی زمین افتاده بود. مرتب میرم دیدنش، بغلش میکنم و میبوسم با محبتی واقعی که با احترام و حق شناسی قاطیه. یه دوستی عمیق که میتونست به ازدواجم برسه. البته که دوستش دارم. بذار از آب و گل در بیاد، روی پای خودش وایسه، بتونه واسه خودش تصمیم بگیره. دنیا رو چه دیدی؟ شاید بعدها زیر یه سقف با هم زندگی کردیم. گذشته‌هایت را ببخش، زیرا آنان همچون کفش‌های کودکیت نه تنها برایت کوچکند بلکه تو را از برداشتن گام‌های بزرگ باز می‌دارند. تا داستان‌های بعدی همواره همراه رادیو ممنوعه بمونید.